اگه این آبگوشت خوشمزه رو دوست دارین با من همراه باشید که نکته مهمش رو آخر ویدیو گفتم. یه پیاز رو نگینی خورد میکنیم و در روغن تفت میدیم تا کمی سبک شود. بعد از آن گوشتمون رو اضافه میکنیم و چند دقیقه تفت میدیم. حالا ادویه‌مون رو اضافه میکنیم و چند دقیقه تفت میدیم. بعد رب رو اضافه میکنیم و کمی تفت میدیم تا بوی خامی رب از بین بره. نخودی که از شب قبل خیس کردیم و اضافه میکنیم. 2 عدد گوجه و مقدار کمی به اضافه میکنیم. همین به آبگوشتتون رو فوق‌العاده خوش‌طعم میکنه. آب اضافه میکنیم و نمک و میذاریم چند ساعت بپزه. آخرای پخت گوجه رو برمیداریم و پوستش رو میگیریم و میکوبیم و به غذا اضافه میکنیم. یک تکه دنبه هم میکوبیم و به غذا اضافه میکنیم. سیب زمینیمون رو به غذا اضافه میکنیم و میذاریم نیم ساعت دیگه بپزه. این هم از آبگوشت خوشمزه ما. لایک و سابسکرایب یادتون نره.